حمدالله محب مشاور امنیت ملی روز سه‌شنبه 24 جدی برای شرکت در گفتگوهای رایزانه 2020 به دهلی جدید پایتخت هند رفت. شورای امنیت ملی اعلام کرده است آقای محب در این نشست روی امنیت، صلح، تجارت و انکشاف اقتصادی سخنرانی خواهد کرد. همچنان دیدار با وزیران خارجه ایران و ازبکستان، استونیا و رئیسان سازمان‌های بین‌المللی نیز در برنامه سفر مشاور امنیت ملی گنجانیده شده است. با سلام و وقت شما بخیر. به برنامه صلح با من محمد میلاد کمال خوش آمدید. مهمان ما در این برنامه آقای دکتر رمضان بشردوست، عضو مجلس نمایندگان از ولایت کابل هستند و بیشتر صحبت میکنیم پیرامون سال و آخرین اخباران. آقای بشردوست خیلی خوش آمدین به برنامه. تشکر از دعوت شما. افتخار ماست. بحث را از اینجا آغاز میکنیم که اخیراً نماینده های حکومت افغانستان سفرهای مختلف به کشورهای مختلف داشتند و در آخرین سفر نماینده یا میتونم بگم رئیس شورای امنیت ملی افغانستان دیدار داشتن با وزیر خارجه ایران و پیرامون صلح افغانستان بحث کردن. چی فکر میکنین این سفرها آیا میتونه نتیجه بخش باشه بر صلح افغانستان و چقدر میتونه کمک بکنه بر ایجاد یک اجماع منطقه‌ای؟ به نام حق و به یاد شهدا. سلام ما به تمام بینندگان و شنوندگان شما. اگر اشتباه نکنم به اندازه‌ای که کنفرانس، کمیسیون، کمیته، هیئت درباره صلح افغانستان در این چند سال دایر شده، شاید درباره هیچ موضوعی دیگر در منطقه دایر نشده باشد. اما ما شاهد هستیم که بعد از هر جلسه صلح جنگ در افغانستان تشدید پیدا کرده و خونریزی در افغانستان افزایش پیدا کرده. یک مسئله دوم است که حکومت افغانستان نمیتونه کدام وزنه سیاسی یا نظامی در این معادلات گفتگو باشد. حتی من به یک عقیده هستم که جنگ و صلح افغانستان از دست پومپیو و ترامپ هم شاید خارج باشه، از دست خامنه‌ای و پوتین و عمران خان و اینا خارج باشه. من به یک عقیده هستم که جنگ افغانستان یک منبع درآمد بسیار بزرگی دلاری است، میلیارد دلاری است که شاید این کسانی که آمریکا رو واقعا اداره میکنن اونا میتونه که این صلح و این جنگ افغانستان تصمیم بگیرن. یک گاوی شیرده است که جنگ شیر میدهد. شیری که میدهد تنها با آمریکا نیست، با پاکستان است. پاکستان منظور مردمش نیست، آمریکا منظور مردم نیست، با آیسایش است، با CIA استخباراتش، با اردوست، با سپاه پاسداران ایران است، با FSB روسیه است، با نظامیان چین است. این جنگ این گاوی است که شیر میدهد و اینا از شیر استفاده میکنند. بنابراین هیچ کس حاضر نیست که یک گاوی که شیر میدهد و او هم گاوی زراعتی این را بکشد و از بین ببرد. به خاطر است که صحبت‌هایی که مثلا عین و غین میکنه، صحبت‌هایی که حتی پومپیو میکنه، صحبت‌هایی که حتی خامنه‌ای هم سالون میکنه، یا پوتین و عمران خان و نمیدونم رئیس اردوی پاکستان میکنه یا رئیس صدر اعظم هند میکنه، از دید من این صحبت‌ها فقط شکل شنیدن و گفتن دارد، دیگر هیچ گونه محتوا و هیچ گونه واقعیت و جنبه عملی ندارد. چی فکر میکنین با گفتگوهایی که از سوی آقای خلیلزاد آغاز شد و عملا ادامه هم داره، اونا سفرهای مختلف و کشورهای مختلف هم داشتن و بیشتر از صلح افغانستان یادآوری میکنن و از نقش حکومت و خود طالبان یادآوری میکنن که باید در این گفتگوها سهیم باشن، چقدر تونسته کمک بکنه بر روند صلح افغانستان و آیا با چنین عمل کرده که آقای خلیلزاد داره ما میشه به صلح برسیم؟ نقطه خوب شما اشاره کردین. ما دیدیم که کسی که به عنوان نماینده ویژه خاصی وزارت خارجه آمریکا و حتی بعضی گفتن آمریکا درباره صلح افغانستان تعیین شده بود آقای خلیلزاد و این تقریبا 9 ماه به اصطلاح مذاکره کرد که ما یک نوع معامله میدانیم و این هیچ کشوری نماند که سفر نکرده باشد در این رابطه با صلح افغانستان. کشورهای منطقه را رفتی، چین، روسیه، حتی با اونا کنفرانس های 3 جانبه داشتن. تمام این 9 ماه مصارفی که شاید به میلیون‌ها دلار رسیده باشه، این در یک ثانیه در یک پاراگراف کاملا نقش‌باف می شود. یا آقای ترامپ در توییت خود یک پاراگراف نوشته میکنه که چیزی که به نام صلح جریان داشت اما خلاصش دیگر هیچ جای و معنا و مقام ندارد و هیچ نقطه عملی ندارد و باید از صفر هم نه، هیچ از شروعش هم صحبت نکرد. این یک نمونهش است که مثلا کسی که به عنوان
نماینده خاصی وزارت خارجه آمریکا صحبت میکنه، تمام تلاش و زحمات و مصارفی که میکنه این در یک پاراگراف، در یک ثانیه، در یک توییت از بین میره. بعد ما خود آقای ترامپ هم میبینیم که صحبتایی که در زمان کمپین ریاست جمهوری کرده بود، صحبتایی که بعد وقتی رئیس جمهور شد و حتی صحبتایی که چند ماه پیش میکنه مثل که زمین تا آسمان فرق میکنه، سیاه و سفید است. ما دیدیم که آقای ترامپ در تمام صحبتایش طرفداری بود که نیروهای ما باید از افغانستان خارج شود و اما در یک از صحبتایش 2-3 هفته پیش گفته بود که نه، 8600 نیروی ما در افغانستان میماند. و چند روز پیش هم ما، 2 روز پیش اگر اشتباه نکنم یا دیروز شنیدیم که مقامات نظامی آمریکایی گفت که خروج نیروی ما یا کاهش نیروی ما مربوط به موافقتنامه با طالبان نداره. به هر حال ما تصمیم داریم نیروهای خود کاهش پیدا کنیم. چرا چنین تناقض وجود داره در گفته‌های رئیس جمهور آمریکا و حتی در گفته‌های وزرای خارجه و حتی دفاع آمریکا؟ این تناقض نمایانگر چی است و آیا آمریکا واقعا به دنبال ازی است که افراد خود را یا عساکر خود را از افغانستان کمتر بسازه و یا ای که فقط به دنبال بهانه است تا ای که حضور داشته باشه در افغانستان؟ متاسفانه یک آمریکا وجود نداره. آمریکای مختلف وجود دارد که هر مقام آمریکایی بیانگری یک منافع خاصی است. مثلا وزارت دفاع آمریکا منافعش با وزارت خارجه آمریکا فرق میکند. در جنگ افغانستان مثل که در زمان شوروی کاگبیش با وزارت خارجهش یا دفاعش فرق میکرد. حتی در حمله که آل اسنادهای تاریخی که منتشر شده، خامه حمله به افغانستان میگه چرنینکو نوشته بود و حتی اینقدر اعتماد به کامپیوتر کاری کرملین نداشتن که ایره بیدن به کامپیوتر کار که کامپیوترایز کنه، فقط نوشتن قلمی بود و ایره در دفتر خروشچوف اگه اشتباه نکن، برژنف، در دفتر برژنف از 16 یا 7 عضوی پولیتبیروی 3-4 حاضر است که اینا تصمیم میگیرن. چرا؟ به خاطر که یک تعدادیش وزارت دفاع و یک تعدادیش مخالفت داشت. فعلا هم در آمریکا این چیز است، چیزی که منافع آقای ترامپ فرق میکند با منافع صاحبان تسلیحاتی آمریکا، فابریکای تسلیحاتی آمریکا. مثلا آقای ترامپ شاید بخواد که چون سال انتخاباتی است، مسئله استهزایش مطرح است، او میخواهد که حمایت مردم داشته باشد و حمایت مردم داشتن نیست که نیروهایشان از خارج داخل آمریکا ببرد و از جنگ‌های نافرجام به قول خودش که بدون فایده برای آمریکاست خاتمه دهد. اما این به منافع صاحبان تسلیحاتی آمریکا نیست. وقتی جنگ در افغانستان نباشد، در سوریه نباشد، در یمن نباشد، در عراق نباشد، در سومالی نباشد، این فابریکی تسلیحاتی آمریکا، فرانسه، انگلستان، آلمان، روسیه و غیره، بریتانیا، اینا این سلاح که تولید میکنه اینا به کی بفروشه؟ این خوب میمونه و این فابریکا سقوط میکنه و اصل گرداننده سیاست ها هم در کشورهای خارج معمولا اینمی صاحبان واقعی آمریکاست. بنابراین من به یک دستم که جنگ اصول افغانستان ای که محیب گفتین یا چی گفتین، چی میگه، در کجا سفر میکنه، یا اینوغن چی میگه، یا ترامپ چی میگه، یا نمیدونم پوتین چی میگه، یا حتی پومپیو چی میگه، یا مثلا آقای خامنه‌ای و آقای عمران خان چی میگوید، اینا فکر میکنم که یک چیزی است که نقشه نمایشی دارد، نقشه جنگ زرگری است و حرف اینا هیچ وزنی ندارد. وقتی مالکان واقعی آمریکا تصمیم بگیرد که در افغانستان جنگ ادامه پیدا کند. مالکان واقعی آمریکا چه کسانی هستند؟ اگر آقای ترامپ نیست پس چه کسانی؟ مالکان واقعی آمریکا کسی است که آقای ترامپ رئیس جمهور ساخت. به عنوان مثال مالکان واقعی آمریکا کسانی است که آمریکا را میگردانند. بعضی از کمیته 300 نفری صحبت میکنن که یک کمیته خاص 300 نفری است که آمریکا را اداره میکنه. بعضی از کمیته 50 نفری صحبت میکنن. متأ چیزی که من برداشتم این است هدفتان از تجارای بزرگ است که در پشت صحنه کار میکنن. صاحبان بزرگ کمپانی آمریکا، شرکت های بزرگ آمریکایی که مثلا از آقای اوباما رئیس جمهور آمریکا در دوره دومش در روزهای اخیرش سوال کرد که چی غره در دلت مان، چی آرمان در دلت مان که به عنوان رئیس جمهور آمریکا یعنی قدرتمندترین فرد دنیا نتونستی عملی کنی. گفت بزرگترین غره که در دل مان، آرمانی که نتونستم عملی کنم این است که من میخواستم که فروش سلاح‌های اتوماتیک در بازارهای داخلی آمریکا محدود شود. اما من این را نتونستم به خاطر که صاحبان فابریکه تسلیحاتی مخالف بود و کنگره آمریکا چند پیشنهاد قانونی که آمد این من کرد. نه اینکه فروش سلاح کلا سلاحی که اتوماتیک است یک سویچ میکنی
10 نفر 20 نفر یک بار میکشه ورم بعد از کشتاری که در سینما صورت گرفت در مکاتبشان که صورت گرفت نه توسط تروریست‌ها توسط افرادی که مشکل روانی داشتن و امثال هم. یعنی وقتی رئیس جمهور آمریکا با او قدرت و با او نیرو با او رأی که آورده بود میگوید من نتونستم که محدود کنم فروش سلاح را در بازار آمریکا، سلاح‌های آمریکایی، این قدرت و توان صاحبای فابریکه تسلیحاتی آمریکا را نشان میداد. شرکت‌های نفتی آمریکا، ما فکر میکنیم که جنگ عراق و سوریه زمانی البغدادی به خاطر خلافت اسلامی بودی، به خاطر اینا کلش یک جنگایی است که یک مرمی فیر میشه، یک بشکه تیل اگه 100 افغانی است $100 است به $300 میرسه. اینا کلشان فکر میکنم جنگ هایی است که ارزشی نیست، ایدئولوژیکی نیست، دوست و دشمن معلوم نیست. شما میبینید که در مسائل ایران و عراق، در مسئله سوریه، در جبهه ضد داعش کی بود؟ ایران است، روسیه بود، آمریکا بود، ناتو بود، تمام قدرت‌های دنیا که میتونن دنیا را در یک ثانیه زیر رو کنن یک ائتلاف ساخته بودن علیه کی؟ علیه داعش. و داعش هم یک 7 سال پیش وجود نداشت. القاعده وجود داشت که القاعده را داعش ساختن. بنابراین ما زمانایی بود که ما جنگ داشتیم که جبهات مشخص بود، دشمن و دوست مشخص بود، اهداف مشخص بود. مثل که در زمان شوروی شاید جنگ افغانستان شوروی آخرین جنگی بود که دشمنان و صفا مشخص بود، اهداف مشخص بود و ائتلاف ها مشخص بود. بعد از اون کاملا از بین رفت. نه دقیقاً اهداف جنگ اهدافای شرکت های تجارتی است، اهدافای کمپانی‌های تجارتی است. مثلا 16 داعش در یک ولسوالی نگرها وجود دارند. نام ولسوالی یادم رفت، این چین میگه یا چی میگه دقیق یادم رفته. برای 16 از بین بردن 16 داعش آمریکا مادر بمبار استفاده میکنه. این مادری بمبا فقط یک آزمایش طبیعی بود. سپاس از شما. سپاس از شما بیننده های عزیز. یک وقفه کوتاه میگیریم و دوباره زود برمیگردیم. دوباره خوش آمدین بیننده های عزیز. آقای بشردوست، شما همواره از راه های حل معضلات افغانستان در بخش اقتصادی و حتی در بخش نظامی امثال از یادآوری کردین. حالا در بخش صلح افغانستان چه راهکار را پیشنهاد میکنین و سیاسیون افغانستان مخصوصا حکومت افغانستان از چه راهکار استفاده بکنه تا اینکه حداقل امین جنگ 40 ساله نسبتا کم شود و حتی متوقف شود؟ من به یقین هستم که هیچ گونه راه حلی در شرایط فعلی برای ختم جنگ افغانستان وجود نداره، به خاطر که جنگ افغانستان منافع افراد را تمویل میکنه که به نفعشان نیست که جنگ از بین برود. جنگ افغانستان به نفع منافع صاحبان واقعی آمریکا نیست. ختم جنگ افغانستان به نفع صاحبان واقعی آمریکا نیست، به نفع سپاه پاسداران نیست، به نفع اردوی پاکستان که آیسای جزش هست نیست، به نفع اردوی هندوستان نیست، به نفع اردوی روسیه نیست، به نفع اردوی چین نیست. این یک مسئله مالی شد. آقای ترامپ گفت که سال گذشته ما 50 میلیارد دلار در افغانستان مصرف کردیم. 50 میلیارد دلار از جیب مردم مولدینده آمریکا گرفته میشه، در افغانستان میاد. این دود نمیشه که 50 میلیارد آسمان بره. دزدان واقعی افغانی و آمریکایی که در قدرت هستند اینا تقسیم میکنن. مثلا شاید از 50 میلیاردش شاید 20 میلیاردش رفته باشد در جیب فابریکان تسلیحاتی آمریکا که از اونها سلاح اردوی افغانستان به اصطلاح خریده و پلیس افغانستان و امثال هم خریدن. نقطه دوم این است که افغانستان میگویند که سالی بیش، بعضی میگه بیش از 70 میلیارد دلار، بعضی میگه 500 میلیارد دلار درآمدی عایدات مواد مخدرش است. این مواد مخدر از افغانستان اروپا می رود، از افغانستان آمریکا می رود، از افغانستان کشورهای دیگر می رود. بیشترین نفر کشورهای آمریکایی می برند. طبق گزارش که سازمان ملل یک بار منتشر کرده بود 2014 اگر اشتباه نکنم، اونا گفته بود 67 میلیارد دلار درآمد مواد مخدر افغانستان است. و از این گفته بود که 1% در جیب حاکین افغانستان می رود، 6-7-9 میلیون دلارش در جیب طالبان می رود، بقیه‌اش در جیب قاچاقبران منطقه و بین المللی می رود. اینمی مواد مخدر افغانستان عایداتش است که
استخبارات ایران تمویل میکنه، به خاطر که ای از مرز ایران میرفت طرف ترکیه، ایران از این باج میگیره، باج پاسدارش میگیره، استخباراتش میگیره. وقتی از طریق روسیه میره، آسیای مرکزی میره، در روسیه، از روسیه در اروپا، این استخبارات روسیه از باج میگیرن. یعنی بعضیا به یقین است که این گاویست که شیر میدهد و هیچ کس که در قدرت هستند حاضر نیست. اگر جنگ پس رای حل چی است در چنین وضعیت؟ اگر جنگ در افغانستان نباشه، امنیت باشد، فکر میکنی عینوغین 100 رای میاره؟ فکر میکنی 1.5 میلیون نفر شرکت میکنه؟ اگر جنگ نباشد در افغانستان، امنیت باشد، مردم قانونیت میخواید. وقتی مردم قانونیت بخواید، 70% کسایی که امروز در پارلمان نشستن، درگ است و درگک است و در وزارتخانه است و رهبرای جادی و چپی و دموکراسی، اینا به سوی محکمه ساق داده می شود، به خاطر که دستشان در خون مردم آلوده است در طول 40 سال به عنوان مثال. بنابراین جنگ به نفع بعضی است، به ضرر بعضی است. به ضرر مردم افغانستان است. او عسکر و پلیس کشته میشه، هزارات از او بمرند، در قصهش عینوغین نیست. یا او آمریکایی که در اینجا کشته میشه فکر میکنه که ترامپ او اشک میریزه، یا مثلا او طالبی که یا تاجیک کشته میشه، نمیدونم آخوندزاده، برای از او اشک میریزه یا ختم. به خاطر است که جنگ فعلا منافع افرادی که واقعا میتونن به جنگ ختم بدهند، اما چون به نفعش نیست، این جنگ ادامه میدهد و مردم و نیروهای دیگر اینا کدام قدرت ندارد. پس در چنین وضعیت رای حل چی است؟ هیچ رای چه حلی راهکار استفاده شود تا اینکه این جنگ خاتمه پیدا؟ راه حل قانونی، راه حل رسمی وجود نداره. یک راه حل وجود داره که راه حل مردمی است. است که مردم افغانستان و این امکان نداره، به خاطر که ما دو شرایط نرسیدیم و رشد فرهنگی نیست که مردم افغانستان مثلا از 30 میلیونش 15 میلیونش 10 میلیونش استاد شود که بس است. ما نه دیگه در مقابل چه کسانی است؟ در مقابل آمریکایی یا حکومت؟ در مقابل کل. اول ما طالبایی که جنایت کردن نمیخواهیم. دوم ما رهبرای جهادی که امروز در قدرت هستند، ولسوالی دارن، ولایت دارن، وزارت دارن. عینوغین وقتی که نیروهای امنیتی و افراد بیگناه رو میکشد، قاتلش کیست؟ عینوغین است. اینا در رأس این نیروها قرار دارد. ما اینا رو نمیخواهیم. ما نیروهای آمریکایی رو نمیخواهیم. آمریکا یعنی میگن اگر آمریکایی از افغانستان خارج شود وضعیت تغییر بکنه دیگه؟ نه، آمریکایی از افغانستان که باشن نباشه، وضعیت به نفع مردم افغانستان نبوده و نه هست و نه خواهد بود. وضعیت زمانی تغییر میکنه که مردم افغانستان خودشان از طریق نیروی مردمی ارگ بگیرن، قدرت بگیرن. یعنی یک انقلاب در افغانستان مثل که در تونس به وجود آمد به عنوان مثال، یک انقلابی در افغانستان به وجود بیاد که مردم از طریق مسالمت آمیز یک تظاهرات میلیونی میروند، ارگ خل سلام میکنن، قدرت میگیرن، نمایندای واقعی خود درگ میشونن. او زمان پدر آخوندزاده طرف از او چپ نگاه نمیتونه، پدر آمریکا نمیتونه عسکر خود اینجا نگاه کنه، یا خامنه‌ای طرف از او نگاه کنه، یا اردوی پاکستان. در چنین وضعیت گزینه مطلوب برای افغانستان چی است؟ هیچ گزینه‌ای یعنی نیست. اگر پایگاه نظامی امریکا در افغانستان حضور داشته باشد، میتونه کمک بکنه برای امنیت منطقه و مخصوصا امنیت افغانستان، و یا اینکه عدم حضور امریکایی در افغانستان گزینه مطلوب برای است که طالبان بیای با پروسه صلح بپیوندند؟ من به یقین هستم که پایگاه نظامی یک چیزی بود که قرن 18 19 اوایل 20 این معنا و مفهوم داشت. فعلا داشتن پایگاه نظامی برای آمریکا هیچ گونه ارزش نداره. اگر ارزش نداره پس چرا تمرکزشان روی ازی است که باید در افغانستان حضور داشته باشد؟ نیست. هیچ وقت آمریکایی‌ها به این رابطه صحبت نکرده، به خاطر که آمریکا با تکنولوژی امروز نه آمریکا نه روسیه نیاز نداره که در افغانستان پایگاه داشته باشه. مثلا از عراق یادآوری شد، پارلمان عراق فیصله کرد که باید امریکایی‌ها خارج شوند. آمریکایی‌ها گفتند که اگر ما خارج شویم شما باید تمام پولایی را که ما مصرف کردیم صرف این پایگاه کردیم بپردازید. این خود نمایگر از این نیست که آمریکایی‌ها به دنبال حضور در عراق و همین رقم ممکن در آینده در افغانستان باشد؟ در پارلمان عراق اول اینکه بیش از نصفی وکلایشان شرکت نکرده بود. کسایی که طرفدارای آمریکایی‌ها بودند در آن روز شرکت نکرده بودند. بر اساس معلوماتی که چی شد انتشار یافت، بخصوص وکلای کرد و نمیدونم امثالهم، علی تسنن، تا جایی که معلومات در رسانه‌ها درس کرد. دوم، آمریکایی‌ها با اونا میگه که ما به درخواست عراق نیامده بودیم در آمریکا که ما به درخواست عراق از آمریکا برایم. ما آمده بودیم در عراق که با داعش مبارزه کنیم. البته داعش هم نفر عراق است.
نفر آمریکاست داعیش، نمیدونم نفر نه تنها آمریکا، نفر روسیه است، نفر ایران است، داعیشی نفری، چون با منافع اینا کار میکنه. بنابراین اونا آمریکایی‌ها نمیگه پول ما رو بدین یا ما مثلا نیاز داریم به پایگاه شما. اما تمرکزشون روی از این است که باید در عراق حضور داشته باشه. اونا میگه ما آمدیم برای داعش که با داعش فکر نمیکنین که داعش یک بهانه است به خاطر اینکه آمریکا پایگاه خود را داشته باشه؟ 100% همچنین. پس این نماینگر از این است که آمریکایی‌ها میخواین در عراق و افغانستان حضور داشته باشن. متأ نیاز نداره که در افغانستان باشه، به خاطر که وقتی آمریکایی‌ها بخواهد که با داعش مبارزه کنه، طیاره‌اش اکثر نقطه آمریکا میتونه پرواز کنه، بیاد در ایران باشه، در عراق باشه، در افغانستان باشه، در هر نقطه. مثلا بمب مادر او از آمریکا، از پایگاه آمریکا اینجا پرواز نکرد که از اینجا پرواز کرده باشد در نگرهار بمباری کرده باشد. یا مثلا طیاره‌های بی‌سرنشین آمریکا تا جایی اگه اشتباه نکنم میگن در شیکاگو یک مرکز است، یک کامپیوتر است، کامپیوتر چیز یک برنامه‌ریزی میکنه، سویچ میکنه که اینمی لحظه پرواز کنه، نمیدونم چند ساعت بعد در فلان نقطه دنیا فلان هدف نظامی یا فردی رو بزنه، مثل که رهبر طالبان رو در پاکستان زد. به نظر من پایگاه نظامی اینا از قرن 18 و 19 بود که این اهمیت داشت. مثلا میگفتن روسیه میخواد در افغانستان حضور داشته باشه که به آب گرم نزدیک شود. مثلا منابع نزدیک به طالبان یا اعضای پیشین طالبان یادآوری میکنن که امریکا همین حالا در حال ریزنی است با طالبان، به خاطر از اینکه پایگاهشان میخواد یک قسمت از نیروها و پایگاهشان در افغانستان حضور داشته باشه و طالبان تا هنوز نمیپذیرن. از همین خاطر است که گفتگوهای صلح تا هنوز نتیجه ندادن. آمریکا گفت که خروج نیروهای ما 2-3 روز پیش اعلان کردن که هیچ ربطی به موافقتنامه ما با طالبان نداره، چی ما با اونا موافقت کنیم نکنیم، ما نیروهای خود از افغانستان میکشیم. پس چرا طالبان بهانه میکنن پایگاه را و میگن که باید امریکایی‌ها اول توافقنامه را به امضا برسانن که خارج میشن از افغانستان، بعد از اون نام این به خاطر طالبان میخواد بگید که ما کسی هستیم، ما قدرت داریم، ما نیرو داریم. ما کمی فکر کنیم. کسی به نام رهبر طالبان ملا منصور، درست مثل آخوندزاده امروز، آمریکا او را میخواست از بین ببره. در یک دشت پاکستان در چند ثانیه مثل قاسم سلیمانی چه بلاست، در 1 ثانیه به خاک یکسان میکنه. او آمریکا با اون نیروی خود، او با آخوندزاده، او همین لحظه‌ای که اگر بخواد آخوندزاده از بین ببره، همین لحظه میتونه از بین ببره. اگر امریکا میتونه طالبان را از بین ببره، پس چرا وزرای دفاع و حتی مشاورین امریکا و حتی مشاورین ازبق امریکا یادآوری میکنن که جنگ افغانستان از راه نظامی راه حل نداره و ما باید گزینه صلح را پیش دقیقاً کل دنیا را احمق فکر میکنه. متأ دنیا احمق نیست. خود آقای ترامپ به عنوان رئیس جمهورشان گفت که اگر ما بجنگیم در 1 هفته، این جمله خودش است، اگر ما بخوایم بجنگیم در 1 هفته ما طالبان از بین میبریم. ما کل ما شاهد بودیم در 13 2001 آمریکا در افغانستان نه پایگاه داشت، نه عسکر داشت، نه نیرو داشت. با 4 تا پیلوت B-52 خود، طالبایی که دولت داشت، اردو داشت، وزارت دفاع داشت، استخبارات داشت، طیاره‌های ضد جنگی داشت. در 1.5 ماه طالبان را با 4 تا B-52 خود به حالت رساند که ملا عمر با یک موتورسیکل فرار کرد. این خوب چیز نیست که افسانه باشه. تا آمریکایی که 19 سال قبل این قدرت داشت، با تکنولوژی جدید امروز اونا به 1 ماه نیاز نداره. اینا امروز طالب نه عسکر داره، عسکر منظم، نه طیاره جنگی داره، نه استخبارات منظم داره. امروز اگر آمریکایی‌ها بخواهند، به نظر من کار طالبان برایشان 1 هفته است اگر واقعا بخواد. تشکر از شما آقای دکتر رمضان بشردوست، عضو مجلس نمایندگان. در خدمتتان هستیم. تشکر از شما. سپاس بیننده‌های عزیز که تا این دم بیننده برنامه ما بودین. با افغان باشین. شب شما بخیر.